در تاریخ مشروطه ایران روایت‌های زیادی از موافقان و مخالفان، قهرمانان و ضد قهرمانان و ماجراهای جذابی از آزادیخواهان و مستبدان وجود دارد. اما کمتر کسی از روزی شنیده که گروهی از یهودیان تهران به میدان آمدند و علیه مشروطه شعار دادند. چگونه یکی از گروه‌هایی که بیشترین سود را از استقرار نظام مشروطه می بردند، در مخالفت با آن تجمع کردند. این داستان آن روز است. محمد علی شاه قاجار پس از رسیدن به سلطنت با مشروطه و محدود شدن قدرت شاه مخالف بود. مجموعی از عوامل او را که پیش از پادشاهی همراه مشروطه بود به تقابل با مشروطه خواهان کشاند. تازه 1 سال از آغاز مشروطه و آغاز به کار دارالشورای ملی گذشته بود که تنش‌ها میان او و رهبران مشروطه شدت گرفت. بر سر تصویب متمم قانون اساسی، سفارایی‌های پیش از مشروطه بار دیگر برقرار شد و مخالفان و موافقان در برابر هم ایستادند. با این تفاوت که شاه نیز این بار آشکارا در برابر مجلس و مشروطه شمشیر کشید. نقطه اوج این تنش‌ها به تجمع مخالفان مشروطه در میدان توپخانه تهران منجر شد که در تاریخ مشروطه به واقعه میدان توپخانه مشهور است. در حرکتی از پیش هماهنگ شده، نخست جمعی از مردم حاشیه نشین در جنوب تهران به همراه لوطی‌های چاله میدان را تصرف کردند. سپس سربازان و غلامان کشیکخانه با آنها ملحق شدند و در آخر این دسته ها به در خانه ملاهای مخالف مشروطه مانند شیخ فضلالله نوری، سید علی یزدی و میرزا ابوطالب زنجانی رفتند و به نام مطالبه مردمی آنها را به میدان توپخانه بردند و در آنجا مستقر شدند. مشروطه خواهان و جمعی از نمایندگان مجلس نیز در ساختمان مجلس در میدان بهارستان سنگر گرفتند و همه چیز برای یک جنگ شهری آماده می شد. هدف اصلی این تجمع و حضور این چهره‌های مشروع خواه در میدان این بود که نشان دهند مردم نه تنها مشروطه را نمی‌خواهند، بلکه از آن بیزارند و با آنچه به عنوان آرمان مشروطه شناخته می شود همراهی ندارند. آنها بر این باور بودند که تا دیر نشده و مشروطه نهالی تازه است، می توان آن را از ریشه درآورد و اگر دیر شود کار سخت خواهد شد. مساوات یکی از آرمانها بود که اقلیت‌های مذهبی را به عنوان نیرویی حذف شده و در حاشیه مانده به پشتیبانی پرشور از مشروطه برانگیخت و اتفاقاً آرمانی بود که ملایان نسبت به آن ضدیتی شدید داشتند. این صف‌بندی در بیانی ساده و روشن این گونه بود که مشروطه خواهان تمام ایرانیان را فارغ از مذهب و عقایدشان به عنوان ایرانی در برابر قانون مساوی می دانستند و عدم استفاده از یهودی و مسیحی و زرتشتی در ساختن کشور را بی انصافی و بیرحمی عنوان می کردند و در سوی دیگر مخالفان مشروطه بر این باور بودند که در سرزمین اسلامی که باید با قانون اسلامی اداره شود چیزی به معنای تساوی حقوق مسلمان و غیر مسلمان معنا ندارد و اگر یک غیر مسلمان می‌خواهد حقوق مساوی با یک مسلمان داشته باشد تنها یک راه پیش رو دارد: مسلمان شدن. در میدان توپخانه هر روز اقشار مختلف مردم را وارد می‌کردند و با شعار هماهنگ مشروطه نمی‌خواهیم ما دین نبی خواهیم همراه می‌شدند. شعاری که مشروطه را در تقابل با اسلام و دینداری قرار می‌داد
و می توانست از توده ها یارگیری کند. در همین شرایط گروهی از برنامه ریزان به این فکر افتادند که اگر میشد خود غیر مسلمانان را به مخالفت با مشروطه واداشت، دیگر نیازی به آن همه بحث و جدل نبود و اگر اقلیت‌های مذهبی اعلام می‌کردند که مشروطه نمی‌خواهند، میشد یکی از مهمترین آرمان‌های مشروطه خواهان را که در حمایت از این اقلیت‌ها مطرح می‌شد، بی اثر کرد. برای رسیدن به این هدف باید غیر مسلمانان را در مخالفت با مشروطه به صحنه می‌کشاندند. اما یک مشکل وجود داشت. در آن زمان مسیحیان و زرتشتیان چهره‌های برجسته‌ای در صف مبارزان داشتند و شاید به سادگی نمی‌شد آنها را مجبور به این کار کرد. پس نگاه‌ها به طرف آسیب پذیرترین اقلیت آن روزگار، یعنی یهودیان چرخید. عده‌ای از تجمع کنندگان به همراه چند ملا به محله یهودیان رفتند تا آنها را وادار به حضور در میدان توپخانه کنند. در آن زمان ربی ابراهام بن ملا آقابابا رهبری جامعه یهودیان تهران را بر عهده داشت. آنها از راب خواستند تا از فرمان شاه تبعیت کند و یهودیان را به تجمع بفرستد. ربی ابراهام به این بهانه که گرد آوردن یهودیان به طول می انجامد، قرار فردا را گذاشت و شبانه 2 جوان یهودی را به مجلس فرستاد تا نظر رهبران مشروطه را جویا شود. آنها به راب پیام دادند که شما چاره‌ای ندارید و برای حفظ جان خودتان فردا در تجمع حاضر شوید. فردای آن روز جمعیت یهودیان پشت سر ربی ابراهام وارد میدان توپخانه شدند. جمعیت اول به آنها فشار آوردند که همان شعار هر روز را تکرار کنند: مشروطه نمی‌خواهیم، ما دین نبی خواهیم. مهدی ملکزاده نوشته است که یهودیان بدبخت فریاد می‌زدند ما مشروطه نمی‌خواهیم ولی دین نبی را هم نمی‌خواهیم. احمد کسروی نوشته است یهودی‌ها فقط بخش اول شعار را تکرار می‌کردند و هر بار که از گفتن شعار ما دین نبی خواهیم پرهیز می‌کردند، از اوباش پشت گردنی می‌خوردند. آنطور که از خاطرات و روایت‌های شفاهی یهودیان به جا مانده، در نهایت قرار شد فقط بگویند ما امت موساییم، مشروطه نمی‌خواهیم. اما یهودیان زیرکانه یک بند به شعار افزودند و فریاد زدند ما امت موساییم، از قول مسلمانان مشروطه نمی‌خواهیم. برنامه‌ای که قرار بود پیامش این باشد که حتی خود یهودیان هم از مشروطه حمایت نمی‌کنند و بنابراین مشروطه خواهان بهتر است به نام دفاع از حقوق آنان سنگ مساوات طلبی را به سینه نزنند، عملاً به یک مضحکه تبدیل شد. آنها به شکلی هوشمندانه نشان دادند که بازیگران اجباری نمایشی هستند که دیگران برایشان نوشتند. حبیب لوی نوشته است که بعد از این واقعه یک روزنامه کاریکاتوری از یهودیان در میدان توپخانه کشیده بود که یکی از اوباش چماق بر سر آنها نگاه داشته و می گفت بگویید مشروطه نمی خواهیم، بمب توسری خواهیم. مطلبی که به خوبی نشان می دهد یهودیان توانستند در نحوه مشارکت خود در میدان اجباری بودن آن حضور را افشا کنند. این ماجرا در تهران در همان روز تمام شد، اما خبر آن به دیگر نقاط نیز رسید و در چند شهر دیگر از جمله کاشان نیز همین برنامه برگزار شد و یهودیان با شعارهایی مانند ما مطیع اسلامیم، مشروطه نمیخواهیم یا ما تابع قرآنیم، مشروطه نمیخواهیم به اجبار به میدان آورده شدند. هرچه بود این تقلاها سودی نداشت. 1 سال بعد تهران به دست مبارزان مشروطه خواه فتح شد و نظام مشروطه مجدداً استقرار یافت.
نظامی که همچون ستونی استوار زیربنای ساخت دولت ملت ایرانی شد و اصولی مانند برابری حقوقی شهروندان در پیشگاه قانون را به عنوان دستاورد مهم آن انقلاب بزرگ در تاریخ ایران تثبیت کرد.